سلام دوستان، امروز میخوایم برای این کارگاه یه دونه پنکه نصب کنیم، پنکه سقفی. حالا بریم تو بقیه کار. بدون اینکه حالا من پیش‌فرضی از این پنکه داشته باشم رفتم بازار برای این قسمت از پنکه یه حلقه گرفتم که خب این حلقه واسش بزرگ بود. حالا مجبوریم با میلگیت براش یه حلقه درست کنیم. اول حلقه رو درست کنیم و در نهایت به همین خرپایی که این بالا هست جوشش بدیم. دوستان برای اینکه بتونیم میلگیت رو خم بکنیم، حالا وسیله نداشتم، من یه قوطی 20 سرویس رو جوش دادم به چارچوب در، چارچوبش محکم. با یه دیلم به راحتی میتونید قوطی رو خم بکنید. فقط یه نکته داره، این که وقتی شما میتونید داخل اصلا این بغل، اصلا این بیخ بخواد یک مدام خم بکنید، قوطی میلگیت خیلی تیز خم میشه. مرحله قوطی رو میاریم بیرون تا کامل گرد بشه. من همینقدر بیشتر نیاز ندارم، بقیه‌اش با چکش درست میکنیم. این میلگیت رو جوش میدم سر قوطی. این بازوی نگهدارنده پنکه. حالا بریم که نصبش کنیم. اصلا اینگه برو یه برش اینجا نیستن کشکشی برشو اول اینجوری اونم بس کنیم.